بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. دوستان عزیز، در این قسمت، البته قسمت آخری است ان شاء الله تعالی، درباره کتاب صحیح البخاری. صحیح البخاری درباره از دانشمندها جایگاه صحیح بخاری و گفته‌های علما درباره از می‌بینیم که علما از زمانی که کتاب تعلیف شده، علمای بزرگ و تا عصر امروزی هر عالم درباره ازی درباره کتاب ابراز نظر کردن و علمای بسیار بزرگ مثلا ابن حجر عسقلانی. ابن حجر عسقلانی رحمت الله علیه یکی از علمای بزرگ هست در طول تاریخ. چی میگه و کتاباهما اصح الکتب بعد کتاب الله العزیز. میگه کتاب صحیح بخاری و صحیح مسلم دو کتابی هستند که صحیح ترین کتاب ها بعد از قرآن عظیم شان هستند. ثم این کتاب البخاری اصح الکتابین صحیحا و اکثرهما فوائد. باز میگه در بین از تا صحیح بخاری و صحیح مسلم باز میگه صحیح بخاری که است صحیح ترین کتاب ها و اکثرشون فواید بسیار بیشتر دارن. علامه بدرالدین عینی رحمت الله علیه، علامه ابن حجر رحمت الله علیه شرح کرده صحیح بخاری و بدرالدین عینی هم شارح صحیح بخاری است. چی میگه مثلا بدرالدین عینی رحمت الله علیه؟ میگه اتفق علماء الشرق و الغرب. تمام علمای اسلام در شرق و غرب چی کردن؟ اتفاق کردن علی انه لیس بعد کتاب الله تعالی، یعنی نیست بعد از کتاب الله سبحانه و تعالی اصح من صحیح البخاری و مسلم. صحیح ترین کتاب بغیر صحیح بخاری و صحیح مسلم. این تا کتاب ها بسیار کتاب های چی هست و میگه که اول کتاب صنف فی الحدیث الصحیح المجرد، یعنی صحیح بخاری میگه اولین کتاب است و این میگه امام بخاری رحمت الله علیه در 16 سال میگه این تعلیف کردن. علامه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه چی میگن؟ این میگه فقط سمع منا فی اثناء المذاکرة ما یسره الله سبحانه و تعالی و ما فی الكتب المصنفة المبوبة کتاب انفع من صحیح محمد ابن اسماعیل بخاری. میگه در اثناء مذاکره از ما، میگه در اثناء مذاکره ما چیز را شنیدیم که او را الله سبحانه و تعالی آسان ساختن و در بین کتاب های تصنیف شده که است میگه کتابی که نیست کتاب بسیار با منفعت زیاد از صحیح بخاری کرده، یعنی منفعت صحیح بخاری بسیار زیاد است. و ابن ملقن شافعی چی میگه؟ این میگه که جامع صحیح که است میگه هو اصح کتاب بعد کتاب الله. صحیح ترین کتاب بعد از کتاب الله است و هو الوصف الذي اطلقه الامه الاسلامیه على کتاب البخاری. میگه این وصف است که امت اسلامی اینه بالای کتاب بخاری چی کرده؟ امت اسلامی این وصف داره که صحیح ترین کتاب بعد از قرآن عظیم شان است. و نعتته به منذ الف الى الان. میگه این صفت ازیره کردن از زمانی که تعلیف شد تا به امروز. خب شمس الدین عسقلانی چی میگه؟ میگه فکان کتابه اصح کتاب. میگه کتاب صحیح بخاری که است میگه صحیح ترین کتاب است جمع فیه الوحی بعد القرآن، که میگه وحی را یعنی وحی خفی جمع کرده در بین زو بعد از قرآن عظیم شان. ابو حاتم مقری رحمت الله علیه چی میگه؟ میگه اصح کتاب بعد کتاب الله صحیح البخاری. صحیح ترین کتاب بعد از کتاب الله صحیح بخاری است. زین الدین قاهری چی میگه؟ میگه فهذا صحیح البخاری الذي هو اصح کتاب بعد کتاب الله. میگه صحیح البخاری که اسی صحیح ترین کتاب بعد از کتاب الله است. ببین نظریات سبحان الله، من به طور خلاصه نمونه براتون کلش گفتن نمیتونم. ابی عامر جرجانی یک شاعر است، این در وصف صحیح البخاری چی میگه؟ میگه صحیح البخاری لو انصفوه لما خط الا بماء الذهب. این درباره صحیح البخاری چی میگه؟ میگه صحیح البخاری میگه کتابی هست که
اگر انصاف میکردن، یعنی انصاف اگر میکردن در قسمت صحیح بخاری، میگن نوشته نمیشد مگر به چی؟ به آب طلا. دقیق ارزش داشت که باید به قلم نه، به آب طلا نوشته میشد. این تو کتاب ارزشمند است. هو الفرق بین الهدى والعمى، میگه بین نابینایی و بینایی، بین هدایت و گمراهی فرق است. صحیح بخاری تو میخوای که هدایت شوی، کتاب هدایت بعد از قرآن عظیم شان. هو السد بین الفتى والعطب، این فرق است بین انسان فامیده و انسان نافام. اسانید مثل نجوم السماء، سندهایش میگه مثل ستاره های آسمان است. ستاره آسمان که به ترتیب است، از این هم مرتب هست. اما من متون که مثل شهب، میگه در مقابل متن‌های است که متن حدیثش سهل میکنی مثل امو شهاب. شهاب چی رو میگه؟ امو ستاره هایی که بسیار روشن هستند. بهی قام میزان و دین الرسول، میگه به این ترازوی دین رسول الله صلی الله علیه و سلم میخوایی که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که ترکت فیکم ما ان تمسکتم بهما، دو چیز اگه شما کتاب الله و سنتی، این میگه صحیح بخاری هست که تو میتونی که با این تو میزان ترازوی دین رسول الله صلی الله علیه و سلم است بعد از قرآن عظیم شان. و دان به العجم بعد العرب، به تسلیم شده دیندار شده کی؟ عجم بعد از عرب. حجاب من النار لا شک فی، این میگه پرده هست از آتش، شک نیست. سبحان الله. صحیح بخاری میگه چی است؟ بین تو و بین دوزخ پرده میشه، مانع رفتن تو به دوزخ میشه. تمیز بین الرضا والغضب، میگه این فرق کرده بین او چیزی که رضایت الله را حاصل میکنه و بین این چیزی که سبب غضب الله میشه. و ستر رقیق الی المصطفى، یک پرده که نازک است بین تو و بین رسول الله صلی الله علیه و سلم. و نص مبین لکشف الریب، نص یعنی متن آشکار است برای دور کردن شک. میخوای که شک در عقیده، شک در اخلاص، شک در اعمال، شک در عبادت شد، صحیح بخاری بخوان. فیا عالما اجمع العالمون على فضل رتبته فی الریب. فیا عالما، چی عالم هست؟ امام محمد بن اسماعیل بخاری. اجمع العالمون، که تمام علما اجماع کردن علی فضل رتبته فی الریب، میگه در چی؟ در شخصیت ازی تمام علما اجماع کردن. سبق الائمه فیما جمعت، میگه تو سبقت کردی از امامای بزرگ وقتی که جمع کردی این کتاب. و فزت علی رغمهم بالقصب، میگه تو چی شدیم؟ میگه در بین از اینا بسیار کامیاب شدی و مقام بسیار عالی حاصل کردی. نفیت الضعیف من الناقلین و من کان متهما بالکذب، میگه چی کردی؟ با این کتاب صحیح نفی کردی، دور کردی ضعیف من الناقلین، چیزهایی که مثلا ضعیف بودن، کسایی که روایت های ضعیف داشتن و را وسو کردی، و چیزهای و کسایی که متهم به کذب بودن اونا را در کتاب داخل نکردی. و ابرزت فی حسن ترتیبه، میگه ابرزت بسیار با مقام عالی رسیدی، در ترتیب بسیار زیبا کردی، بسیار صحیح ترتیب کردی. و توبیبه، و ایرک بابندی کردی. عجبا للعجب، تعجب است، انسان تعجب میکنه، خوش انسان میه خوانده میرن. فاعطاک مولاک ما تشتهی، میگه پروردگار بر تو چیز داد که تو را اشتها داشتی. و اجزل حظک فیما وهب، و بر تو جزای بسیار خوب داده آنچه که داده هست. و خصک فی عرصات الجنان بنعم تدوم ولا تنقضب، و الله متعال انشاءالله بر تو جنت میته و باغ‌های جنت، نعمت‌هایی که او چی نمیشه؟ ختم نمیشه. و به این شکل تقی الدین ابن نجار هم میره میگه که صحیح بخاری صحیح ترین کتاب بعد است قرآن عظیم شان است. عبدالکریم خدیر
این هم میگه که صحیح بخاری که است از صح کتب بعد از کتاب الله هست. و حاتم عونی میگه که اجماع امت اسلام است به ای که صحیحین به قبولی گرفتن و گفتن که حتما این تأثیر هست. و دیگه علی ابن عبدالعزیز میگه که اتفق المسلمون، میگه مسلمان ها اتفاق کردن که صحیح ترین کتابات از کتاب الله صحیح بخاری هست. و علامه فقی میگه که اصح کتاب بعد کتاب الله عز وجل صحیح بخاری. و علی سالوس میگه و من المسلم به بین جمهور الامه ان اصح کتاب بعد کتاب الله تعالی صحیح ترین کتاب. دیگه علما اینجا نظریات بسیار زیاد دارن. عبدالمحسن عباد میگه که این اولین تصنیف در صحیح هست و اصح کتاب بعد کتاب عزیز. و دیگه علما هم همین قسم نظریات خود گفتن و از این معلوم میشه که کتاب صحیح بخاری صحیح ترین کتاب بعد از قرآن عظیم الشان هست و کتاب بسیار معتبر است. الله متعال بر ما و شما توفیق نصیب بکنه که از این نعمت گرانبهایی که بر ما و شما داده شده از استفاده بکنیم و عمل بکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.